با درود و سلام گرم به شما عزیزان، نوید محمدزاده هستم با این برنامه زنگ سلامت در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. همینجوری که هموطنان داخل حتما اطلاع دارید، امشب و این روزها ایام سال نو میلادی هست و من هم به نوبه خودم سال نو میلادی 2024 را به شما عزیزان تبریک عرض میکنم و آرزو میکنم که در این سال نو همیشه شاد و تندرست باشید. معمولا آتشبازی و ترقه و مراسم خیلی خوبی در کشورهای مختلف به نحوهای مختلف برگزار میشه که امیدوارم روزی برسه که در کشور عزیزمان ایران هم هموطنان ارمنی و مسیحی بتونن جشن سال نو میلادی را به بهترین وجه برگزار کنند و لذت ببرند. خب از اونجا که در ایام سال نو هستیم، در این برنامه به چند نکته اشاره می کنم و به طور مختصر مطالبی رو برای شما عزیزان بیان می کنم که امیدوارم در جهت تصمیم گیری برای مدیریت درمان و بهره مند شدن از بهترین روش های درمانی به استفاده و کمکی بهتون کرده باشه. یکی از مطالبی که در اول برنامه دوست دارم بهش اشاره بکنم موفقیت آمیز بودن این برنامه زنگ سلامت هست. خب همجوری که دیدید من هر برنامه را به یک موضوع اختصاص میدم و کمتر به این مسائل جانبی میپردازم، ولی خب خوشبختانه همه آمارها از تلویزیون گرفته تا سوشیال میدیا و یوتیوب و حتی از زبان این و اون شنیدن اینقدر نشانه های خوبی از موفقیت آمیز بودن این برنامه ها داریم که یکی دوتا نیست و این باعث افتخار من هست که تونستم با کمک شماها از این طریق این برنامه ها را تا اینجا پیش ببریم و تا جایی که در توانم باشه و شرایط اجازه بده همچنان در خدمتتون خواهم بود و با ارائه مطالب علمی و معتبر سعی میکنم آگاهی شما عزیزان را در حد توان، در حد آگاهی خودم بالا ببرم و تقاضایی که از شما عزیزان دارم اینه که شما ها هم این برنامه ها را بین دوستان و آشنای خودتون شیر بکنید و بدون تردید در هر خونه یکی بیماری قلب داره، یکی زانو درد داره، یکی کمر درد داره، یکی ناراحتی شش و دستگاه های مختلف بدن داره، یکی بیماری های نورولوژی داره و همونجوری که ملاحظه کردیم برای تمام این بیماری ها ما برنامه مختلفی را یا خودم ارائه دادم یا مقالات و گایدلاین های مختلفی را براتون اینجا ارائه دادم و یا مهمانان و اکسپرت ها و کارشناسان مختلف را دعوت کردم که بهترین مطالب علمی را برای شما ارائه دادیم. پس میتونید این برنامه ها را به دوستان و آشنای خودتون معرفی بکنید. ما بایستی کشورمون رو به جای برسونیم که از این 80 میلیون تقریبا اکثریتشون هم نحوه زندگی سالمی داشته باشن، هم روزی یکی دو ساعت تمرینات و فعالیت های ورزشی در زندگیشون داشته باشن و هم فعالیت های فیزیکی مناسب در طی هفته داشته باشن. به همین خاطر آگاهی رساندن فقط وظیفه من نیست دوستان. من وظیفه‌مو انجام دادم و 360-70 تا برنامه هیچ مقدار کمی نیست. معمولا در یه رشته مثل فیزیوتراپیست تقریبا هیچ کسی در هیچ جای دنیا نشنیدم همچی کاری کرده باشه. زیادم برنامه های 10 دقیقه‌ای 5 دقیقه‌ای کلیپ های مختلف بیرون دادم، ولی اینکه 370 تا برنامه علمی و هر کدوم نیم ساعت و همه هم برای ارتقاء سلامتی بیرون بدی خیلی باعث افتخار واقعا و ممنونم از همه شما عزیزان که با نگاه کردن به این برنامه ها، با دنبال کردن تمرینات و فرستادن پیام هایی که به من و تلویزیون و جاهای دیگه انجام دادین نشون دادین که این برنامه موفقیت آمیز بوده و امیدوارم همچنان به این کار خوبتون ادامه بدین و من هم سعی میکنم با مطالعه بهتر و ارائه برنامه‌های بهتر به شما هموطنان عزیز در سرتاسر دنیا کمکی کرده باشم. از اونجا که در رابطه با برنامه تلویزیونی حرف زدیم و سوشال میدیا و غیره، در همین جای نکته‌ای در رابطه با
سوشال میدیا و اینکه چجوری یک عده متاسفانه سوء استفاده منفی میکنن از این سوشال میدیا. دوستان خب این روزا هر کسی یک تلفن دستشه و با یک دکمه زدن میتونه یک فیلمی رو پر بکنه یا یه مطالبی رو بگه. خب خیلی هاشون در رابطه با بالا بردن آگاهی مردمه، هرچند تبلیغ برای کار خودشم برفرض باشه، ولی در این وسط مطالب غیر علمی و اشتباه خیلی پیدا میشه. اینه که اولا از این همکاران و هر رشته فرق نمیکنه، از پزشکی و پیراپزشکی گرفته تا مهندسی و هر رشته‌ای، سعی نکنید که با 2 تا کلیپ اشتباه برای خودتون جایگاه و اعتبار و اینجور چیزها رو پیدا بکنید. نمیشه. مردم بالاخره کلیپ شما رو، ویدیو شما رو نگاه میکنن، 4 تا ویدیو دیگر هم نگاه میکنن. پس اولا توصیه من به همه عزیزان اینه که با ارائه مطالب اشتباه و دروغ شما شاید 4 نفر 5 نفر رو فریب بدین، ولی در طولانی مدت بالاخره یک جایی یک کسی متوجه میشه و اون موقع برای شما خیلی بدتر میشه، چون تمام اون اعتباری هم که به دست آورده بودین و یهو از دست میدین. پس خیلی کار خوبیه سوشال میدیا، باعث میشه خیلی استفاده خوبی ازش کرد، به شرطی که مطالب خوب ارائه بدین. وقتی شما میتونید 5 دقیقه مطالعه بکنید و 2 تا توصیه و مطلب خوب علمی را ارائه بدی، خب چرا بیای یک چیز اشتباه را به هموطنان یاد بدی؟ یه عده‌ای هم برای تبلیغات خودشون دوستان اغراق میکنن، یک حرفا و نکتهایی را میگن که اصلا آدم شاخ در میاره. ببینید در همین رشته فیزیوتراپی و پزشکی که من بیشتر میبینم مطالب سوشال میدیا شو، برفرض یک جراحی میاد میگه بله من با این روش همه بیماران رو خوب میکنم. خب این اشتباهه. یا خیلی طوری اون پیامو به شما میرسونن که جراحی تنها راه بهبودی این کمردرده، یا یک طوری بهتون پیام میرسونن که اگه جراحی نکنی فلج میشی. خب همه اینا اشتباهه، همه اینا دروغه. من آوردم گایدلاین و برای شما گذاشتم که به طور مثال برای کمر جراحی آخرین آلترناتیو هست. یعنی اینجا شما با یک کمردرد پیش یک پزشک برید، حتی متخصصش باز شما رو ارجاع میده به فیزیوتراپی اول. هیچ پزشکی نیست که مگه در بدترین حالتها بلافاصله شما رو اینجا توصیه به جراحی بکنه، ولی بر طبق پیام هایی که برای من میاد و یا مطالب همکاران پزشکی که در سوشال میدیا میبینم، جراحی رو اولویت اول اعلام میکنن که این غیر علمی و غیر استاندارد هست. پس شما بینندگان عزیز، شما هموطنان عزیز، هر مطلبی را دیدین سریع فکر نکنین که این حتما درسته. خیلی ها برفرض میاد همکار فیزیوتراپیست من میگه به بیمار دست ببر بالا و به شما طوری القا میکنه که این بیمار با دستی که کاملا محدودیت داشته تو یک جلسه خوب شده. من 370 تا برنامه دادم بیرون برای این همه بیماری ها. آیا شده تا حالا یک بار به شما بگم یک بیمار من تو جلسه اول کامل خوب شد یا اینقدر خوب شد؟ آیا شده تو یک برنامه گفته باشم که این بیماری با یک جلسه فیزیوتراپی خوب میشه؟ پس ببینید دوستان، شما فریب این تبلیغات منفی را نخورید. متاسفانه از اونجایی که در کشور ما قوانین نیست، از اونجایی که کسی فریب کاری بکنه و کلاهبرداری بکنه و به این راحتی ها میتونه سالها ادامه بده، این مردم هستن که این وسط ضرر میکنن. اینه که از شما بینندگان عزیز و هموطنان میخوام که هر مطلبی را دیدین سریع باور نکنید. خیلیا به شدت دارن از این شرایط اقتصادی کشور، از این شرایط هرج و مرجی کشور استفاده میکنن. متاسفانه شرایط کنترل فضای مجازی در کشور ما هیچ مدیریتی نداره. البته چرا؟ برای یک عکس بی حجاب خیلی سریع میرن 4 تا بسیجی مزاحم یک نفر میشن و صفحه‌شو میبندن و 1000 تا فشار بهش میارن. ولی اونی که میاد
ببخشید بر نسبت مسائل چرت و پرت و مطالب غیر علمی ارائه میده، سالها میتونه صفحش باز باشه و همون کارشو بکنه، برای اینکه اولویت مسئولین ما یه چیز دیگه است. اینه که شما مردم باید بیدار باشین، شما باید آگاهی داشته باشین که فریب مطالب غیر علمی خیلی از متخصصین رو فرق نمیکنه، از هر یک مربی ورزشی گرفته تا کاردرمانی، تا ارتواسپورتیست، تا فیزیوتراپیست، تا روانشناس، تا جراح ارتوپد، تا جراح نورولوژیست، تا کاردیولوژیست، همه میتونن تبلیغات منفی به شما ارائه بدن. این شما هستین که برفرض مشکل قلبی عروقی دارید، یه مطلب یک جایی میبینید، خب نمیدونید آیا این درسته یا نه. تنها راهی که میتونید پی ببرید که آیا این درسته و فریب اون تبلیغ رو نخورید اینه که برین 4 تا مطلب دیگر هم سرچ بکنید، پیدا بکنید در همین مورد. اون موقع متوجه تناقض خواهید شد. اینه که کار سختی نیست که متوجه تناقض و تبلیغات منفی و مطالب اشتباه بشیم، یک کم زحمت میخواد. هیچ دست آسیب دیده‌ای با یک جلسه کامل بالا نمیاد. اینجور مطالبه که یا این قرص بخورید تمام مشکل شما حل میشه، اینجور مسائل باعث شما یک کم دنبالش بیفتین، 4 تا مطلب رو سرچ بکنید، 4 تا کلیپ مختلف رو ببینید، اون موقع متوجه تناقضا خواهید شد. پس از همین طریق هم شما میتونید پزشکای خوب رو بشناسید، فیزیوتراپیست خوب رو بشناسید. آیا این تبلیغ میکنه فقط در جهت بالا بردن 4 تا ویزیت و مریض در مطب خودشه، یا نه یه مطلب علمی رو داره ارائه میده؟ یا وقتی میرید داخل مطب با شما چجوری برخورد میکنه؟ آیا برخوردی که در دفعه 5م 6م میکنه با شما با برخوردی که در دفعه اول کرده یکی هست؟ اینی که شما میتونید پزشکی خوبم از این طریق بشناسید و همه اینها در واقع میتونه در جهت مدیریت درد و بهبودی شما کمک بکنه، چون شما دنبال بهبودی هستین. بیمار دوستان خودتون متوجه شدین وقتی درد داره، مخصوصا در کشورهای مختلف فرهنگ‌های مختلف فرق میکنه، دنبال هر چیزی میفته، هر کاری بهش بکنن انجام میده که تا یه ذره دردش کم بشه و این اتفاقا اشتباهه. مخصوصا تو ما ایرانی‌ها، هموطنان ایرانی هم اینجا هم که میان فقط میخوان درد کم بشه، ولی در کشور غربی مردم دنبال اینن که مشکل رو حل بکنن، ریشه اون بیماری و درد رو حل بکنن. ولی با 2 تا قرص همیشه میتونید درد رو کم کنید، تسکین بدین. ما ایرانی‌ها متاسفانه دنبال همون قرصه هستیم و این اشتباهه. این فرهنگ باید درست بشه در کشور ما. شما یک زانو درد دارید، اون مرحله درمان و ریکاوری و ریهابیلیتیشنش رو باید بری تا زانوتون به طور اصولی خوب بشه و حالا درد رو کم بکنی، باز 2 هفته دیگه از یه پله میری بالا یا از اتوبوس پیاده میشین، اون درد دوباره سراغتون میاد. اینه که بایستی به این مسائل اهمیت بدیم، مخصوصا سالمندان عزیز که البته 10 برنامه برای سالمندان عزیز داشتیم، در آینده حتما یکی دوباره خواهم گذاشت، ولی سالمندان ما دچار 10 مشکل و بیماری هستن و متاسفانه از این طرف تبلیغات منفی، از این طرف صدها آزمایش و عکس میفرستن و اینا رو عزیزان رو از این رادیولوژی به اون مطب، از این مطب به اون مرکز. واقعا همه اینا اضافیه دوستان. یک جا میری یه ام‌آرآی میگیری تا 2 سال اون ام‌آرآی باعث مورد استفاده قرار بگیره، ولی برای اینکه اون دکتر با یک مرکز دیگه رابطه مالی داره شما رو باز میفرسته ام‌آرآی اونجا رو، یا از شهرستان ام‌آرآی گرفته اومده تهران یا مرکز شهرستانی، میگه نه باید بری اینجایی که من میگم ام‌آرآی بگیری. یا 2 هفته پیش آزمایش قند داده، باز اومده پیش دکتر دیگه میگه برید آزمایش خون دیگه بگیر. ببینید دوستان اینجا اینجوری نیست اصلا. شما یه آزمایش میگیرید تا 6 ماه آزمایش اعتبار داره. اینه که امیدوارم این عزیزان مخصوصا متخصصین ما به این مسائل اهمیت بدن. دوستان فرهنگ ما داره از بین میره به خاطر این رژیم. واقعا آدم نمیتونه چی صفاتی برای این بعضی وقتا پیدا بکنه.
این مسئولین، این رژیم، این حکومت به فکر فرهنگ، به فکر سلامتی، به فکر هیچی ما نیست. لااقل شما یه دکتر، شما یه مهندس، شما یه معلم، شما یه نجار، شما نزار لااقل به سهم خودت کمک بکنی. شما همکار فیزیوتراپیست، شما همکار کاردرمان، شما لااقل یکم مسائل متفرقه اخلاق حرفه‌ای را رعایت بکنید. و الا اگه ما هم بخوایم همسوی با حکومت این فرهنگ رو از بین ببریم، خب کاری نداره که همه بارها شنیدیم میگن خراب کردن خیلی راحته، ساختنه که سخته. امیدوارم شما در این موارد یکم لااقل همسوی با حکومت به از بین بردن سرمایه‌های ملیمون کمک نکنیم. حتی اگه کمکی نمی کنید در جهت بهبودی، تخریب نکنید لطفاً. شمایی که میای تبلیغ میکنی و میدونی این دروغه ولی باز ادامه میدی با خاطر 2 مریض اضافه، مگه این چقدر ارزش داره؟ واقعا وضعیتونم خوبه. آخه من میشناسم متخصصان پزشکی و رشته‌های مختلف سلامت که وضعشون خوبه ولی باز میاد تبلیغ اشتباه میکنه، مطالب غیر علمی به خورد مردم میده. بگذاریم این مطالب خیلی زیادن. در این شب سال نو بودیم و یکم خواستم از این مطالب جانبی چند نکته براتون بگم. عرضم بزرگین در اینجا انجمن فیزیوتراپی انگلیس یک مجله منتشر میکنه به اسم فرانت لاین که اینجا میبینید. یک مجله‌ای که هر ماه میاد و برای اعضای انجمن میاد که اینجا حدود 80,000 فیزیوتراپیست در انگلیس داریم. مطالب خیلی خوبی داره، از مقالات علمی گرفته تا مطالب مختلف دیگه براتون نشون میده. و ببینید الان اینجا رو اگه ببینید یک مسئله را مطرح کرده، collaborative working، که از confidence و communication و نمیدونم working together، sharing، understanding، تمام اینا رو به خوبی توضیح میده. البته این مسئله فقط در رابطه با موزه سلامت نیست، میشه در همه مسائل همین راجبه همین جدولی که اینجا گذاشته ساعتها حرف زد و مطالب ازش یاد گرفت. ولی خب دلیل که امروز از این براتون میخوام یک مقاله کوتاهی رو در رابطه با همین حرفایی که الان زدم یه چند جمله رو از اینجا براتون بگم که اینم در رابطه با یک موضوعی به اسم duty of care، در واقع وظیفه خدمت رسانی یا مسئولیت ما در رابطه با خدمت رسانی هست که چند تا نکته از اینو براتون میخونم. این در واقع همون duty of care که مقاله‌ای که اینجا نوشته شده و چند جمله‌شو براتون میخونم. خب میگه در حرفه ما اصطلاح duty of care استفاده زیادی میشه. آیا میدونیم معنیش چیه و در واقع از این duty of care چه چیزایی رو متوجه میشیم؟ خب نکته اولی که میگه در رابطه با duty of care میگه acceptability within duty of care. میگه در انجمن فیزیوتراپی یوکی duty of care یا همون مسئولیت پذیری خدمات سلامت به این مفهومه که از نظر قانونی شما مسئولیت دارید خدمات درمانی را به بیمارات ارائه بدی با توجه به سیفتی اونها، یعنی سلامتی اونها. و این نکته آخر خودش دوستان تمام این مطالبی که در این برنامه گفتم و یا در برنامه دیگه، اون سیفتی بیمار، یعنی که اگه شما هر کاری بکنی که سلامتی بیمار رو به خطر بندازی، اشتباه بزرگی انجام دادی. و از اینجاست که بایستی خیلی حواسمون باشه ما متخصص دیوتی آف کیرمون رو خوب انجام بدیم. میگه وقتی که ما اهمیت ندیم به کارهامون و رفتارهامون میتونه آسیب و مشکلی به یک نفر دیگه برسونه. بعد میگه اندازه متناسب این دیوتی آف کیر چیه؟ What is reasonable and what is not. میگه وقتی که
از دیوتی آف کر ما برای مریض یا بیمار حرف میزنیم و چه اندازه اون قابل قبول هست، وقتی بر مبنای استانداردها کار بکنیم اون موقع به وظیفه خودمون در واقع عمل کردیم. پس برای اهمیت دادن به اون خدمت رسانی بایستی استانداردها رو بشناسیم. در واقع میگه علم رو بدونیم. استاندارد همون علمه، همون گایدلاین، همون مطالب حرفه‌ای هر رشته است که بایستی بلد باشیم. از اون طرف هم میگه اندازه متناسب این دیوتی آف کر در واقع همونجور که اشاره کردم مقداری از مسئولیت پذیری شماست که توسط اون ارگان مثل همون انجمن فیزیوتراپی که در ایران هم داریم یا نظام پزشکی قابل قبول باشه. خب در ادامه میگه که اندازه این البته و تناسب این دیوتی آف کر در کارها و رشته‌های مختلف میتونه فرق بکنه، ولی در مسائل سلامت دوستان این بیشترین اولویت رو داره، چرا که اگه ما در واقع فیلیور داشته باشیم، نتونیم این دیوتی آف کرمون رو به خوبی انجام بدیم، حتی از نظر قانونی هم مسئولیم. خب در ادامه میگه که ما به عنوان یک پروفشنال بایستی اینو بتونیم قضاوت بکنیم که آیا من برای مریض به اندازه کافی خدمات ارائه دادم یا نه. در واقع اینا برمیگرده به همون کدهای اخلاق حرفه‌ای و سند اخلاق حرفه‌ای که من و یه چند نفر از همکاران برای رشته فیزیوتراپی ایران نوشتیم، ولی متاسفانه نه انجمن علاقه نشون داد که اینو اجرایی بکنه و نه ارگان دیگه‌ای. ولی خب همون نوشتن و چاپ کتاب سند اخلاق حرفه‌ای در رشته فیزیوتراپی ایران توسط من و 7-8 نفر از همکار دیگه باعث شد که یک آگاهی رسانی بشه در رابطه با این مسائل اخلاق حرفه‌ای که این دیوتی آف کرم در واقع بر مبنای همونه که امیدوارم همکاران به این اهمیت خاصی بدن. در پایانم raising concern که اگه ما به عنوان یک خدمت رسان درمانی در جایی دیدیم به خاطر یک کمبودی یا فشار کاری زیاد نمیتونیم خدمات درمانی خوب رو به اندازه کافی ارائه بدیم، بایستی کانسرن رو ریز بکنیم و اطلاع رسانی بکنیم به ارگان و جایی که لازمه. در این قسمت بعدیش هم یک our call to action که در رابطه با همینه. به هر حال مطلب خیلی خوبی بود که در این مقاله دیشب داشتم میخوندم. یک مقاله دیگه رو برای خانم‌های حامله پیدا کردم، هفته بعد اشاره میکنم براتون که اینو دیدم و خواستم در این قسمت و این شب سال نو به شما عزیزان یک نکته هم در این مورد بگم که در کشورهای غربی دوستان همه خدمات بر طبق استانداردها انجام میگیره و ما بایستی به جای برسیم هدفهامون، برنامه‌هامون به چشماندازهای آینده طوری باشه که مردم ما، این ملت شریف، بر طبق استانداردها خدمات درمانی دریافت کنند. در اینجا به پایان برنامه میرسیم. امیدوارم شما عزیزان در این سال میلادی ضمن شادی و تندرستی برنامه‌های خوبی برای سلامتی خودتون و خانواده‌تون داشته باشید. اگه سوالی، نکته‌ای داشتین از طریق سوشال مدیا و جاهای مختلف با ما در تماس باشین تا به اون جواب بدیم. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان با خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.